بذار بمونه رامی. مامان این روزا کجا حواسش به توه؟ جلوی چشمشو تاریکی گرفته و بس. اونم به خاطر نامزد شدن صمیم. امروز خیلی خوشگل به نظر میرسی. وگرنه توی لباس یونیفرم و عکس شناسنامه دخترها مثل جن میمونن. واقعا؟ ترسیم باید بهت بگم من شناسنامه ندارم. شناسنامه نداری یا خودت نخواستی؟ راستش برای این دارم میگم که چون برای عقد باید شناسنامه داشته باشی. به نظرت خیلی زودی این حرفا پیش نکشیدی؟ کسی که دیر کنه اون وقت بهش مشکوک میشن. بی خیال سفارش بده، اینجا غذای خوبی داره. ببخشین. من گرسنم نیست. در ضمن این چیزا با یه تلفن میاد خونمون. اوه، تو خیلی پول داری. هستم. رامی رسول احمد دختر یه آدم بینامونشون نیست. حمزه یه سوال بپرسم. بپرس. آدما توی عصبانیت تا چه حدی پیش میرن؟ باز کی از تو عصبانی شده حاله؟ نه، هیچکی عصبانی نشده. همینجوری میپرسم. آدم توی عصبانیت تا چه حد پیش میره؟ عصبانیت آدمو دیوونه میکنه. و آدم دیوونه هر کاری انجام میده. و دیوونگی و تنفر تا چه حد میتونه پیش بره؟ بستگی داره. خیلی رو دیدم که کشتن و کشته شدن. خیلی هم دیدم نابود کردن و نابود شدن. اما تو چرا داری از تنفر با من حرف میزنی ها؟ با من فقط از عشق حرف بزن حاله. و عشق تا چه حد میتونه پیش بره؟ این شد یه سوال خیلی خوب، اما جوابش خیلی طولانیه. فقط اینو میتونم بگم، آدم از عشق زیاد میتونه از جاش بلند شه و بیاد اینجا بشینه. بعدش هم میتونه تمام مدت بشینه نگات کنه. تو نمیخواستی بری؟ باید برم اما دلم نمیخواد برم. कैसे हो शुक्रिया मुझको जो चुन लिया हाले दिल न कह सके तुमने तो सुन लिया अहदे मोहब्बत को पूरा किया दर्द दिल का اگه دیر کنی همیشه اینطور نمایش‌ها رو قراره ببینی. خیلی علاقه داشته که به حمزه همه چی رو بگی نه؟ خب برو بگو. اما یه مشکلی وجود داره. اون ازت میپرسه با وجود اینکه همه چی رو میدونستی چرا گذاشتی سمین نامزد بشه؟ برای مخفی کردن گناه خودت چرا زندگی سمین رو نابود و خراب کردی؟ و بعد ما به مردم چه جواب بدیم که نامزدی چرا به هم خورد؟ اینو که نمیتونیم بگیم که این پسر همون معشوق سابق عروسمون بوده. خب من چی کار میتونم بکنم؟
به جلیل بگو. یواشکی بگو. نه، من نمیخوام از چشم عمو بیفتم. اوه، اینقدر میترسی که از چشم بقیه بیفتی؟ و سمین که این وسط قربونی میشه چی؟ ما میتونیم یه راه حل دیگه پیدا کنیم. من یه راه حل دارم. با خرم حرف بزن. ازش بپرس که اون برای اشتباه تو چرا سمینو مجازات میکنه و اون به حرف من گوش میده. امتحان تو اینه که اونو راضی کنی. امتحان محبتت به جلیله. با خرم ملاقات کن. نه، من چطور میتونم باهاش ملاقات کنم؟ نمیتونم. ببین، صورت اونو ببین. این صورت یه شخص فاتح و پیروزه. خنده هاش خیلی شیطانیه، نمیبینی؟ قبلا که اینجوری نمیخندید. من نمیتونم ببینم برای سمین اتفاق بدی بیفته. نمیتونم ببینم اون غمگین باشه. آره دیگه، من میدونم. واسه همین این راه حل رو بهت میگم. با خرم ملاقات کن. اگه که دوست داشته باشی منم میتونم باهات بیام. ما دوتا از این واقعیت با خبریم، نه؟ پس راه حل رو هم ما دوتا باید پیدا کنیم، نه؟ نه. چی شده؟ خوب نیستی؟ فقط یکم مونده. میتونی بری، نه؟ راپلا کم مونده. مراقب باش. یواشتر. اینجاست. اینجاست. همین دره. برو تو. زنم و من تنهایی چطور برم؟ این چه حرفیه میزنی؟ اون جلوی من چطور حرف بزنه؟ حرف نمیزنه. برو. من اینجام. برو. آفرین. برو. برو. اومدم دیگه. چه خبر؟ حاله؟ تو؟ آره. با کی اومدی؟ خودم تنهایی اومدم. تنها؟ تو نمیتونی تنها بیای. الو پسرم. حمزه؟ پسرم، من به دیدن دوستم اومدم اینجا، اما اون خونه نیست. اینجا خیلی نزدیک به محل کارته. حالم خیلی بد شده و نمیتونم خودم به خونه برگردم. تو نفسم داره بند میاد. تو فوراً میتونی بیای؟ آره، من همین الان آدرس رو برات میفرستم. باشه، زود بیا. چند کلمه حرف دارم بعد میرم. دیگه چه حرفی داری؟ اینجا دم در. ببخشید. بیا داخل. نه، در رو باز بذار. تو بشین، من برات آب میارم. نه من هیچی نمیخوام. همینجوری خوبه. بشین. نه خوبه. میخواستم حرف بزنم. دارم میشنوم. زودتر بگو. چی شده مامان؟ چی شده؟ شما حالتون خوبه؟ دستمو بگیر.
به من قول بده هر اتفاقی بیفته دست منو ول نمی کنی. حتی قسم بخور. قسم بخور. من قسم میخورم که دستتون رو ول نکنم. خب چی شده؟ شما خوبی؟ با من بیا دیگه. مامان چی شده؟ کجا؟ من نمیخوام این حرفا رو تکرار کنم حاله. اگه من نامزدی به اسم شفق داشتم، پس تو هم نامزدی به اسم حمزه داشتی، اما بازم ادعای عشق عاشقی کردی. تو ازدواجم کردی و این واقعیت نیست. تو برات سوء تفاهم شده. ازدواج من با حمزه یه اتفاق ناگهانی بود. تو شنیدی؟ این ازدواجی که با این همه محبت و فداکاری کردی رو داره اتفاق ناگهانی میگه. میشنوی؟ خورم. من برای این توضیحات نه زمان دارم و نه توانشو. تو سمینو ول کن. از زندگی اون برو لطفاً. این نامزدی رو زودتر به هم بزن لطفاً. من پیشت التماس میکنم. لطفاً برو. تو پسر یه مادر مهربونی. حاله خوبی؟ بیا بشین اینجا بشین. لطفاً از اینجا برو. میدونی حاله ما آدم ها وقتی ناامید میشیم، پس هوایی که نفس میکشیم هم فکر میکنیم دشمنمونه. از همه چی خیلی بدمون میاد. حتی میخوایم هر کسی که میخنده خنده هاشو ازش بگیریم، چون ما خودمون غمگینیم. اما وقتی انسان خوشحال میشه چی؟ پس همه چی رو واضح و به طور درست میبینه، مگه نه؟ من قبول دارم توی نفرت و انتقام از تو من کور شده بودم، اما وقتی توی چشمای سمین برق تصویر خودم رو دیدم، اون وقت فهمیدم این اتفاقا باید میافتاد. حاله من تو رو بخشیدم. حاله حمزه نه، تو بهم قول داده بودی که هیچ وقت دستمو ول نمی‌کنی. این دوتا رو بیخیال شو. بذار با هم دیگه تنها باشن. زنمو مراقب حرفی که میزنیم باشین. حمزه تو رو جون من. بیا بریم خونه. همه چی رو دیدی. میخواستم همینو بهت نشون بدم. حمزه من خودم نیومده بودم. منو زنمو آورد اینجا، اونم به زور آورد. اصلا من نمیخواستم بیام. من اینجا تنها نیومدم. من که الان دلم میخواد همه یه محله رو اینجا جمع کنم تا تو رو اینجا سنگسار کنم. همینجا پیش این آدم بمون. بریم حمزه. بیا بریم پسرم. بیا بریم. حمزه من خودم نیومده بودم. حمزه قسم میخورم خودم نیومده بودم. حمزه من اینجا تنها نذار. حمزه من خودم نیومده بودم. حمزه زنمون. حمزه وایسا عزیز دلم. مامان این دوتا چه ارتباطی با هم داره؟ آره عزیزم، اونا همیشه ارتباط داشتن. همینو میخواستم بهت بگم. حاله بس منم خیلی دوست دارم مامان. بس کن عزیزم. بریم خونه. تو سویچو بده به من میرونم. بشین